این کتاب نفس المهموم هست. بینندگان، اینجا با سند متصل روایت می کند از وجود نازنین حضرت امام صادق علیه السلام. ابو عماره منشد شاعر بود، روزخوان بود. میگوید که رفتم پیش امام صادق علیه السلام، به من فرمودن ابو عماره برای من روزه بخوان، روزه جد سید الشهدا علیه السلام را بخوان. برای من روزه جدم سید الشهدا علیه السلام را بخوان. قال فانشدته فبكى. روزه خواندم، حضرت امام صادق علیه السلام گریه کردند. بعد دوباره روزه خواندم، باز حضرت امام صادق علیه السلام باز گریه کردند. ثم قال فوالله ما زلت انشده فيبكي حتى سمعت البكاء من الدار. میگوید همواره روزه میخواندم و حضرت امام صادق علیه السلام گریه میکردند. طوری شد که صدای گریه و صدای ناله و صدای عویل و صدای بکا از بیرون خانه، کسانی که بیرون خانه بودن اونها میشنیدن. قد صدای گریه بلند شد. فقال یا ابا عماره من انشد في الحسين علیه السلام شعرا فابكى 50 فله الجنه. امام صادق علیه السلام فرمودند که ابا عماره هر کسی برای جد من سید الشهدا علیه السلام روزه بخواند یا یک شعر نوحه بخواند 50 نفر را بگریاند، او از اهل جنت می شود. بعد فرمودند که هر کس روزه بخواند و 30 نفر را بگریاند، بهشت از برای او واجب می شود. و بعد فرمودند که هر کسی شعر بخواند و 20 نفر را که بگریاند، بهشت از برای او واجب می شود. بعد فرمودند هر کسی روزه بخواند 10 نفر را بگریاند، از برای او بهشت واجب می شود. بعد این عدد را کم کردند، فرمودند هر کسی روزه بخواند، دیگر کسی نباشد که گریه کند، 1 نفر گریه کند، باز از برای آن روزه خان، از برای آن نوحه خان، از برای آن مرثیه سرا بهشت واجب می شود. فرمودند که اگر هیچ کسی پیدا نشد گریه بکند، روزه خان ما روزه بخواند، نوحه خان جد من سید الشهدا علیه السلام نوحه بخواند، کسی پیدا نشود گریه بکند، فقط خودش گریه کند، هیچ کسی دیگر گریه نکند، فقط خودش گریه بکند، باز از برای او بهشت واجب می شود. فرمودند که اگر کسی روزه جد من حضرت سید الشهدا علیه السلام را بخواند، نوحه جد من حضرت امام غریب، امام تشنه دهن، امام بیکس، امام تنها بخواند و کسی نباشد گریه کند، خودش هم گریه اش نیاید، فقط خودش را به گریه بزند، خودش را به گریه بزند، تظاهر به گریه بکند، باز از برای او بهشت واجب می شود. روایت دیگر بینندگان عزیز، زید شحام میگوید که ما یک عده از شیعیان از کوفه بلند شدیم، رفتیم مدینه منوره پیش حضرت امام صادق علیه السلام. در بین ما کسی بود به نام جعفر ابن عفان. جعفر ابن عفان روزخوان بود، نوحه سرا بود، نوحه خوب میخوان، شعر خوب میخوان،
روزه خوب میخواند. حضرت امام صادق علیه السلام فرمودن که بیا اینجا نزدیک من. او را آوردن فقربه. امام صادق علیه السلام فقربه و ادناه، گفتن که بیا نزدیک من، بیا، تو روزه خان ما هستی، تو نوحه خان ما هستی، بیا اینجا کنار من بشین. از بقیه ما او را برد نزدیک خود شد. فرمود به آن که من شنیدم که تو خوب روزه میخوانی. عرض کرد که بله مولای من روزه میخوانم. فرمودن که پس برای من روزه بخوان، برای من مرثیه بخوان، برای من روزه بخوان، برای من نوحه بخوان، نوحه جد غریب من حضرت سید الشهدا علیه السلام. فأنشدته صلى الله عليه فبكى ومن حوله حتى صارت الدموع على وجهه ولحيته. روزه خواندن. حضرت و تمام اهل مجلس گریه کردن، نگاه کردن، دیدن بر رخسار نورانی شبیه پیغمبر حضرت امام صادق علیه السلام، نگاه کردن که اشکهای مبارک میریزد و بر صورت حضرت و ریش مبارک حضرت پر شده از اشک دیده های حضرت امام صادق علیه السلام. وقتی که روزه ام تمام شد، امام صادق علیه السلام فرمودند یا جعفر والله لقد شهدت ملائكة الله المقربون ها هنا يسمعون قولك في الحسين علیه السلام. فرمودند که جعفر تو عالم غیب را ندیدی، تو فقط عالم ظاهر را دید. از عالم غیب ملائکه مقرب خدا همگیشان اینجا آمدن، صف بستن در این مجلس روزه و اینجا آمدن و گریه کردن و روزه تو را که برای جدم سید الشهدا علیه السلام روزه میخواندی آمدن تا روزه تو را گوش بکنن. ولقد بكوا كما بكينا، و همینطور که شما اهل مجلس گریه کردید ملائکه گریستند و اکثر، و از شما اهل مجلس بیشتر گریه کردند. ولقد اوجب الله تعالى لك یا جعفر في ساعته الجنة بأسرها. یا جعفر تو همین که این روزه را خواندی خداوند متعال جنت به تمام هر جای بهشت که بخوایی بری بنشینی و آنجا را برای خود منزل انتخاب بکنی، خداوند متعال او را برای تو واجب گرداند. و غفر الله، و خداوند متعال تو را بخشید و مغفرت کرد همین لحظه. فرمود امام صادق علیه السلام یا جعفر الا ازیدک، جعفر از این بیشتر به تو نگویم؟ عرض کرد که بله نعم یا سیدی، جانم به فدای شما، بفرمایید. ما من احد قال في الحسين عليه السلام شعرا فبكى وأبكى به إلا وأوجب الله له الجنة وغفر له. این فقط برای تو نیست که تو حالا فکر بکنی که در اینجا در خانه من چون شعر خواندی و روزه خواندی این چنین فضیلت داری. هر کسی دیگر تا روز قیامت بیاید برای جد غریب من حضرت سید الشهدا علیه السلام روزه بخواند، مرثیه بخواند، نوحه بخواند و گریه کند و دیگران را بگریاند، خداوند متعال تمام گناهان او را می بخشد و از برای او جنت را، بهشت را واجب می کند. از امیر المؤمنین علیه السلام روایت می کند
که میفرمایند حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام که یک روز رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم پیش ما آمدند، فقدمنا الیه طعاما و اهدت الینا ام ایمن صحفة من تمر و قعبا من لبن و زبد. حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در خانه ما تشریف آوردند. مقداری غذا داشتیم، خرما بود، شیر بود. ام ایمن یک مقدار خرما شیر با کره آوردیم تقدیم کردیم برای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. فاکل منه، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نوش جان کرد. وقتی که غذا تمام شد آفتابه آوردم، ظرف آب آوردم، آب ریختم بر دستشان، دستشان را شستند و دستشان را به صورت و ریششان مالیدند. بعد رفتن در گوشه اون جایی که مسجد خانه ما بود، محل نماز بود در اتاق ما، اونجا رفتن سجده طولانی کردن. فبکا فاطال البکا. بعد رسول خدا صلی الله علیه و سلم گریه کردن و گریه خیلی طولانی کردن. ثم رفع رأسه، بعد بلند شدن از سجده. فما اشترأ منا اهل البيت عليهم السلام احد يسأله عن شيء. هیبت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و این گریه پردردی که ایشان کردند ما را زیر تأثیر قرار داده بود و ما جرأت نمی کردیم که از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بپرسیم که چرا گریه کرد. فقام الحسین علیه السلام یدرج. حضرت سید الشهدا علیه السلام که از همه کوچکتر بودند بلند شدند، پیش آمدند بر رانهای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بلند شد. بر رانهای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بلند شد. یعنی حضرت سید الشهدا علیه السلام اون زمان خیلی کوچک بودند، یعنی طوری بودند که مثلا از 1.5 ساله به این اندازه که حتی نمیتوانستند که بیستند، قامتشان به اندازه رسول نشستن رسول خدا صلی الله علیه و سلم. بر دو ران رسول خدا صلی الله علیه و سلم ایستادند. فاخذ برأسه الى صدره. گرفتن سر مبارک رسول خدا صلی الله علیه و سلم را، سید الشهدا علیه السلام بر سینه خود چسباندند و وضع ذقنه على رأس رسول الله صلی الله علیه و سلم. سر رسول خدا صلی الله علیه و سلم را به سینه امام حسین علیه السلام چسباندند و زنخ مبارک را بر سر رسول خدا صلی الله علیه و سلم گذاشتند. ثم قال، بعد فرمودن یا ابا، بعد فرمودن پدرجان ما یبکیک، پدرجان شما چرا اینقدر گریه میفرمایید؟ فقال یا بنی، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند انی نظرت الیکم فسررت بكم سرورا لم اسر بكم قبله مثله. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که من اینجا آمدم، اینجا 5 تن پاک همگی جمع شدیم، نگاه کردم دختر من، مادر شما صلوات الله علیها، نگاه کردم برادر من، پدر شما صلوات الله علیه، نگاه کردم برادر شما نور عین من و شما را که دور من نشستید، اینجا با هم غذا خوردیم. اینقدر خوشحال شدم که همچین هیچ وقت من خوشحال نشده بودم، همچین من هیچ وقت در زندگی همچین خوشحال نشده بودم. جبرائیل آمد به من خبر داد که ای حبیب خدا، شما اینها را اینقدر دوست دارید، یک روزگاری میرسد که همه اینها را یکی امت شما و شهادت میرسد. و ان مصارعکم شتا، و روزگار این چنین می شود که شما قبر یکی شما گمنام،
یکیش قبرشان در بقیع، دیگری در راه دور در نجف اشرف، و یکی هم در جای دورتر از آن در صحرای کربلا. مصارعکم شتا، محل دفن شما و محل شهادت شما یکی از دیگر دور. حمد خدا را به جا آوردم و از خدا برای شما طلب خیر کردم. فقال له، حضرت سید الشهدا علیه السلام پرسیدند: یا جدا یا ابا، فمن یزور قبورنا و یتعاهدها علی تشتتها. فرمودند سید الشهدا علیه السلام که یا پدرجان، یا جدا، قبرهای ما این همه از هم دیگر دور، من از شما دور، من از پدر دور، من از مادر دور، من از برادر دور. قبر پدر من از شما دور، از مادر من دور، از من دور، از برادر من دور. یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، یا جدا، آیا در آن زمان کسی خواهد بود که قبر ما را زیارت بکند؟ آیا در آینده کسی خواهد بود که از ما عصا ببرد، ما را یاد بکند؟ ما را کسی یاد خواهد کرد، ما را کسی ذکر خواهد کرد؟ فرمود رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم: قال طوائف من امتی یریدون بذلك بری و صلتی. فرمود رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم: بله، یک طوائفی از امت من خواهد آمد که شما را فراموش نخواهد کرد، شما را فراموش نخواهد کرد، حرمت شما را، تنهایی شما را تا روز قیامت فراموش نخواهد کرد. اونها به خاطر محبت من، بر من، وسیله من، به محبت من، به خاطر من، نه دختر غریب مرا فراموش خواهند کرد، نه برادر غریب و مظلوم من را فراموش خواهند کرد، نه برادر شما و نور عین من امام مجتبی علیه السلام را فراموش خواهند کرد، و نه شما نور عین مرا فراموش خواهند کرد. اتعهدهم فی الموقف، و من پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هم این وفاداری اونها را فراموش نمی کنم. روز قیامت من پیغمبر خودم سراغ اونها را میگیرم و آخذ به اعضادهم، خود من پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم میایم با دستان خود از بازوان اونها میگیرم، با دستان خودم. روز قیامت از بازوهای اونها میگیرم و اونها را از مشکلات قیامت من خود پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم رد میکنم. فانجیهم، من پیغمبر از بازوان اونها میگیرم صلی الله علیه و آله و سلم و اونها را نجات میدهم. من احواله و شدائده، از مشکلات روز قیامت و از شدائد روز قیامت. بینندگان عزیز، یک ذکری هم از مصائب اهل بیت علیهم السلام بکنم و بعدش انشاءالله شما روزه میخوام. در باب شهادت اصحاب سید الشهدا علیه السلام، خب روایات زیاده بینندگان من. یک روایت را اینجا از کتاب نفس المحموم برای شما میخوانم که روز قال ارباب المقاتل فكان يأتي الحسين عليه السلام الرجل بعد الرجل فيقول، یاران سید الشهدا علیه السلام یکی بعد از دیگری، هر کدامی که جان را فدا میکردند دیگری می آمد در برابر سید الشهدا علیه السلام می ایستاد و می گفت: السلام علیک یا ابن رسول الله. سلام می دادند که مولای
السلام علیک، سلام خدا بر تو ای فرزند رسول خدا صلی الله علیه و آله. فیجیب الحسین علیه السلام. سید الشهدا علیه السلام هر یاری که برای وداع می آمد، هر صحابی که برای وداع می آمد می فرمود و علیک السلام و نحن خلفک، سلام خدا بر تو باد، ما هم پشت سر شما به شما ملحق میشیم، ما هم میایی پشت سر شما، همون جایی که شما میروید ما هم میاییم. ثم یقرأ، بعد این آیه قرآن کریم را میخواند فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. از شهدا کسانی هستند که قضا نحبه، که دین خود را ادا کردند، جام شهادت نوشیدند. و منهم من ینتظر، و از شهدا کسانی هستند که هنوز منتظر شهادت هستند. و ما بدلوا تبدیلا، و اینها عوض نشدن، تبدیل نشدن، عهد خود را با خدا و پیغمبر و با امیر المؤمنین علیه السلام عوض نکردند. اینطوری یک شهید بعد از شهید دیگر می آمد تا همگی وداع کردند و رفتند، حتی قتلوا عن آخره، دیگر آخرین شهید هم وداع کرد و دیگر سید الشهدا علیه السلام از اصحاب ایشان کسی نبود. از اهل بیت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم کسی به میدان نرفت تا که اصحاب همگی شهید شدند، چون اصحاب شجاعت اونها و وفاداری اونها اجازه نمیداد که از اهل بیت علیهم السلام کسی را بگذارد که میدان برود. اولین کسی که از اهل بیت علیهم السلام میدان رفت کی بود؟ کی بود؟ ای خدا، ای خدا کی بود؟ کی بود؟ شد دیگر بود. بینندگان عزیز، خود رفقا نوحه میخوانند، روزه میخوانند، دیگر من مصائب را نمیتونم بیان بکنم. بفرما بزرگار، بفرما، شروع کنید سیدنا. در اول میخوایم آقای علیه السلام احترامات خدا